این همون روز است که پیغمبر میگفت ما دروغ میدانستیم. این همون روز است که داعی ها و علما ها میگفتیم ما شوخی میفهمیدیم. همون روز است. ملائکه های پر از دهشت، ملائکه های بیرحمی که خدا آفریده است، آن روز با سیاست، با قواق گیرانده، با هیبت جواب میگویند به این منکر قیامت: هذا یوم الفصل الذی کنتم به تکذبون. این است همان روز قیامت، این است همان روز جدا شدنی بین کافر و مؤمن، این است همان روز جدا شدنی بین روزخور و روزدار که دنیا تو دروغ میدانستی. این است همان روز. احشر الذین ظلموا وازواجهم وما كانوا یعبدون. هر گروه، هر انسان با گروه خودش جمع کنید. فرمان از پروردگار می شود. به نمازها را با همراهی به نمازها، روزخورها را با همراهی روزخورها، یهودی ها را با یهودی ها، مسیحی ها را با مسیحی ها، اهل توحید، اهل مسجد با مسجدی ها. مسجد منکنا را همراه رهبراشان، روی خطگیرا را همراهی مسئولاشان حشر کن. وقفوهم انهم مسئولون. اینها را زود به دوزخ نبرید، اینها را نگاه دارید. الان از اینها پرسیده می شود، باید جواب دهند، باید اینها